دوستان و همراهان ما سلام، فخر زمان رامبد رضایی هستم و امروز میخوایم همینطوری که صحبت میکنیم با زیبای سه عالم مدیس عزیزم که الان این سقف مسترای مدیسه بچه ها داره حاضر میشه. ماشاءالله چشم کف پادشم. من و مدیس امروز میخوایم در حالتی که دیت سوشیمون رو داریم برای شما عزیزان صحبت‌هایی رو داشته باشیم. عزیزانم کراکت بزنیم. چی بزنیم؟ کراکت. سلام. این چقدر زیبا، یعنی واقعا میگم مدیس همه ما این لیاقت رو نداریم که تو رو ببینیم. بچه ها سوشی یه غذایی که برای خون خیلی خوبه. من که فقط چرتی بگم مدیس. بابا من میگم نه خوبه همین. تو حاضر شو. من میخوام با بچه ها اینی که اینجا میبینین دیپ فراید کالیفرنیا رول هستش که من این رو به این صورت میل میکنم. بچه ها نگاه کنید، اینو ما میگیریم و در دهان فرو میکنیم. چقدر خوش مزاش به کوری چشم. بچه ها اینم سینی دیگه ای از سوشیه که من بچه چون من غذا خیلی دوست دارم. خیلی گفتین چرا مکبانک نمیذاری، چرا غذا نمیخوری. گفتم ببین من غذای روحمو که با مدیس میخورم. وای بچه ها یک سینی دیگه هم داریم به تب که عزیزان این سینی تمپورا هستش که تمام اینها سخاری و سرخ شدن که من قراره اینا رو همه رو میل کنم. واقعا میگم بچه غذا خوردن، سکس و غذا خوردن بهترین چیز دنیاست. من خودم سکس رو بیشتر دوست داشتم ولی چون رنگای مجنتا دیر به دیر میان سراغ آدم دیگه، تو شو هم خودتون دیدین دیگه، انقدر مجنتا نیومد که من به قهوه‌ای اوکر مایل به نارنجی رنگبندی کثافت داشتم راضی میشدم تا مدیس اومد. خدا رو شکر. به سلامتی تمام کسایی که مجنتاست رنگاشون. بچه خیلیتون میتونین توضیح بدین که چرا اینقدر تو مدیس مهربونین، ماهین، نمیرین به افراد و چطور ممکنه که اینقدر شماها بالا باشین وقتی بقیه اینقدر پایینن. مثلا بقیه کس مثلا افراد خاصی خوب نبودن. مثلا من میگم من نگاه میکنم بچه مدیس زیبای منو خوب نگاه کنید. ماشاءالله ماشاءالله، هزار الله اکبر. فسمع الله ففلق بالله قق. ببینین بچه ها من داشتم اینو میگفتم، ما الان توی یه برهه‌ای از دنیا هستیم که الان دیگه دنیا مثل قدیم نیست. آدم ها حیوان شدن. من این موضوع رو امروز به غزل عزیزم گفتم. غزل جان شما باید انتخاب کنید. اگر کسی با بدریان دوسته نمیتونه با من دوست باشه، نمیشه. چون ببین آدم باید ساید خودش رو انتخاب. وای بچه این تیکه سوشی رو میخوام همه نگاه کنن. یا خدا بچه اینو نگاه کنین، به قرآن میگم یا حق. مدیس این اشبلی که روش میریزن عالیه. بچه جدی میگم این سوشی از من همه چیم داره اینجا میریزه.
این سوشی از بالاترین سوشیه که به قلب آدم کمک میکنه. بعد دیگه چیه؟ من چه قرص توش دارم. بچه سوشی خیلی من خیلی سوشی گرفتم چون دوست داشتم همه ببینین که این نوع سوشی. بعد اینا رو بچه بزنید. وای بچه به خدا قسم، به همین مرغی که توی این سوشیه قسم، به خدا میگم. مگه سوشی مرغ داره؟ ایو وای عالیه. بچه از این به بعد برنامه سوشی با رضایی و ملیس رو خواهیم داشت. این بچه بعد اینو نگاه کنین. این یک دونه پران تمپورال هست. میخوام گریه کنم انقدر خوشمزه است. میخوام اشک بریزم. میگم بچه چی توی دنیا بهتر از دیدن قیافه ملیس و خوردن یه رول سوشی باحاله؟ هیچی. واقعا هیچی. کالیفرنیا رول بزنین تا بالا بریم. به ما خیلی ها پرمدیم. ناراحت نشین که شما توی این شو بودین وقتی لول بقیه اینقدر پایین بود. ما ببین تو دنیایی که بدریان و من توی یک کادریم، یا مثلا احمد پسر خوبی ولی خب ماست بنده، یعنی کاری که میکنی که ماست میندازه. Hi Pepsi, hope you're well. I hope you sponsor me. I love Pepsi Light. It just does it for me. Isn't that just joyous? دیگه بعد مثلا یا میان خب این بنده خدا میدونی واقعا میگم بچه من هیچ چیزی اگینست هیچ کسی ندارم. اونا به ما بدی کردن، برای همین الان من میام این ویدیوها رو میگیرم که به هر حال جوابی باشه. وای مجلس وای. مرکب این چه این کدوه زوکینیه چه وای. اینو میزنی تو سس تمپورا یعنی به خدا میگم اقوا میکنه آدمو. حالا از یم شروع میکنیم. خانوما که یم دوست ندارن اشکالی اصلا نداره. اینو باید ولی ترای کنن. میدونید به خدا میگم چقدر تو زیبایی. بچه ها این یمو میخورم انگار دارم وجود ملیس رو میخورم. ببینم چرا میخوایی؟ خب بچه ها ملیس عزیز من تورنتو هستش. منم این افتخار رو داشتیم که همه با هم با ملیس باشیم. ولی آره ببین بچه ما این ویدیو داشتیم که نظرمون در مورد شرکت کننده های ویلا ایکس او بگیم. دیگه نظرمون که مشخص بود. به نظرم از ریاکشن فیس من واقعا دوستان این شما و این بانوی دو عالم ملیس فخر زمان. تو فخر زمان تو که نور جهانی. فخر زمان برای یه ثانیه. فخر زمان عالیه. بچه ها این شما و این ملیس. ملیس هیچ وقت نمی‌کنی توی یه کارت باشی وقتی من دارم یه رضایی داره پشت سوشی میخوره تو فکرش هم نمی‌کردم.
ویدیوی آخر رو دارم میبینم. وای عالیه این ویدیو بچه ها. بچه تکونی بخوره درست حسابی. وای جواب به چرندیات سحر بازی که اسم لولا با بانو ملیس و خلبان رام بود. آفرین. چرا؟ چون من و مدیسیم که بالاییم، من و مدیسیم که میفهمیم، من و مدیسیم که بودمون به از نبودمونه تو این دنیا، من و مدیسیم که ببخشید این دختره بنده خدا سحر گریزلی بعد جالبه تو ویدیوش ترجمه کرد calling me سحر گریزلی؟ no calling me سحر گزل؟ سحر غزال که نمیتونیم بگیم، سحر گریزلی میتونیم بگیم. به خدا از تالنت مردم با اسم مردم بالا نرین، خودتون محتوا داشته باشین. بیچاره ها سحر بدبخت خودت محتوا داشته باش. بدبخت بیچاره تو 600 کیلو وزن خانم، تو یکم غذا بخور مردم ببیننت، برقص بچرخ. به خدا هیچکی نمیخواد ویدیو جغ زنه رو ببینه، هیچکی براش مهم نیست. توی کثافت اون کس کثافت چیکار میکنین، هیچکی براش مهم نیست این چیزا. بالاست ماشاءالله. حالا الان این سحر جنده میگه این کتاب خونه خودش نیست، مال خودمه، خونه خودم ما عشقم خوشلوق کن. بچه ها همه ماشاءالله، بچه ها واقعا میبینین که مدیس جایی که اصلا همه نمیتونن باور کنن مدیس کجاست. یه نظر با هم کامنت بکن. خب یکی کامنت خود داشته که آخه تو که عاشق لولا بودی، عجب دورویی هستی، تو رو میگن من بود. عاشق من گفت بخورم بدریان. ببین میگم من صحبت کردم ویدیوها میاد، این خانم شبا میمد منو میمالید از سر تا پا تو اتاقم، پوریا تازه واکر میکنه، یعنی دید چی شدش که بعد برای همین دید که داری میگه من رامبودو نمیتونم تاچ کنم. بعد پوریا نگاه میکنه، چون پوریا دید اومد تو اتاقم، دید چی کار میکنه. بعد گفت نه یعنی راحت نیستم، مدیس بیا تاچت کنم مدیس. ببین بدریان عاشق نبودم تو اون وانفشای خانه سالمندان و لورازپام و دیازپام و اون یکی مورد که بخشش حالا آریانه که خیلی لولا رو دوست داره، لولا خودش در مورد تو آریانه میگه دختره ولو، یعنی تو فکر کن اینو در مورد تو لولا جونت بابلات میگه بابلا بغلش میکنی. That's that. نه ببین دیگه میگم من الان دیگه بچه دیگه حجب و حیا مهم نیست. من میدونی به خاطر اینکه بچه چون مردم هیچی نمیگن، چون یاد گوه زیادی خورده، بچه سوشی بزنیم. چون آدم یه گوه زیادی خورده و بعد هیچی، مثلا ماها اول گفتیم هیچی نگیم اشکال نداره، بعد میرم پشت سر ماها دارن حرف، شما گوه میخوری پشت سر ما حرف بزنیم جاکش. من آزاد من برم نمیدونم به خدا سگ رو انقدر بمالی عاشقت میشه. ما هم سگ اصلا ولی بلد بود مدیشا نگاه میکرد که نه اصلا حالا یه چیز دیگه بذار اضافه کنم بین اون کست انتخابی نمیموند واقعیت، یعنی حالا اول من که مثلا دیر اومدم، اون کست اولیه، اون نفر اون اول بودن، خب واقعا حالا لولا آپشن بهتری بود از بقیه‌شون، تو هم موافق رام بود، یعنی مثلا بینشون نیلوفر رو نمیدونم. ببین آره من خدا وکیل، چون مثلا ببین غزل که از من بزرگتره با اینکه زیباست، ولی بعد اون که اصلا نمیشد. شیدا خیلی بزرگتر از منه نمیشد. آریانا که خیلی تیره است، من اصلا تایپ هم نیست دختری که انقدر تیره است چندش هم میشه، میمون بر ادریان که هم برای دختری مثل مدیس میشه. چون بچه واقعا میگم تو اون وان افسا قحطی تنها که میگم من واقعا
رفاقتی منو انتقال کرد و گفت من از انتخابم پشیمانم، خب به انم چیکار کنم؟ با اینکه من با ترنم بچه به خدا اوکیم، عذرخواهی کردم از اینکه واقعا درست نیستم به تو لحظه عصبانیت بخواد به خانواده کسی ترنه. خیلی از این جهت من دوستش دارم، ولی تو شو خب دیگه گاه خودشو خورد دیگه، اونم به نوبه خودش تقصیرکار بود. توی عنوان افزای قحطی آدم بدریان تنها آپشن بود دیگه، همینه بچه. تا مدیس اومد به خدا بچه مثل آب خنک توی صحرای کربلا، یعنی باورت نمیشه وقتی مدیس میبینم یا امام حسن، یعنی باورتون نمیشه. خیلی مدیس جالب بود تو اومدیم. خب یه کامنت دیگه. رامبود غزلم موافق حذفت بود. چرا الان با هم دوستی؟ از زحمت روزا من صحبت کردم رامبود تو داری خیلی اذیت میشی چون اینا با هم بحثن. مدیس هم از من ناراحت، من از مدیس ناراحت بونم. ببخشید عشق من. یعنی من و رامبود خب یه این چند تا اپیزود آخر یادم نیست اصلا، ولی نه خب آره یه ذره با هم دیگه یه حرفایی زدیم که شاید خیلی چیز نباشه، ریسپکتفول نباشه، ولی میبینید. ولی من هیچ وقت رای من هیچ وقت رامبود نبود. بچه واقعا میگم الهی مدیس درد و برات بخوره تو سر لولا و با اینکه رامبود من رای داد تو قسمت عزیزم پریدی رو اون میمون ماچش کردی. خیلی اکسکیوز نه من اکسکیوز نمیارم، ولی در حالت عادی و بیس قضیه ببین ما اونجا تو قحطی بودیم، حالا تو شو میبینیم ما نمیتونیم اسپویل کنیم، ولی یه موردی که یه ذرم بهتر مثلا از این وان افزایی که میبینین میاد، ولی چون من احساساتم درگیر مدیس بود، چون من عاشقانه مدیس رو دوست داشتم و دارم و همیشه خواهم داشت، بچه ببین واقعا میگم اصلا جای سوال مگه داره؟ تو لولا رو به خدا میگم میترسه. من صبح بچه لولا من بیام که جون بذار تقریبا رامبود صبوره آنا من از فرند دوست دارم، بعد که دوربینا نیستن چه آدم کسکش رامبود هرچی تایم میگذره بیشتر و بیشتر دوست دارم. ببین اینا بهشون میگن بچه ها مادر، به اینا میگن تخم حروم بودن، به اینا میگن آدم بیس بودن، به اینا میگن زیر مدیس بودن. ببین اگر مدیس استاندارد تکامله، من 10 رتبه پایین تر از تکاملم، یعنی من میشم 90th percentile در عالم مدیس. ولی تو حساب بکن دیگه بقیه که دیگه آدم های بیسی هن. یعنی تو حساب بکن میگم من دارم هر چقدر حساب میکنم ما واقعا بازی کثیف بدریان خوردیم. دروغگو، بیشرف، بی همه چیز، زرزرو. نظر راجع به کاپل اول احمد و نیلو چیه؟ احمدم دلو میبنم دنیا دفتم و دی بندید نیل بردیم احمدم شلم نفت مینددم احمد یک آدم بیس پسر خوبی ها به خدا میبینی، مثلا زنده موردش خیلی برای من فرق نمیکنه، ولی مثلا ستار کوالیتی نداره مثلا برای یک مثلا ببینید مثلا شو دیگه آدم انتظار داره توی شو آدمایی ببینه که حالا یکم هم از نظر ظاهری هم کرده باشه، چون مثلا شو دیگه به هر کسی که توی شوه باید یکم آدم از نظر ظاهری کرکتری اینا باید یه ذره جالب باشن دیگه، وگرنه که خب آدم عادی که زیاد هست همه جا. یعنی انتظار نداشتیم واقعا که توی شو خدا نداشتیم، میگم به خدا کسی باشه. من خودم شوک شدم، میگم مدیس که اومده بود تو به خدا میگم بچه هر 15 دقیقه میگفت من اینجا چیکار کنم بچه ها به مدیس کرانچ رول بزن که تمام دلت مدیس باز میشه.
بچه این نارنجی هم که شبیه نارنجی لباس بدریان هست رو میخوام بخورم به یاد تمام مردایی که اونو نخوردن. من بعدش با عزیزای دست در نکن صحبت کردم. اینا واقعا اینا چی بود شما آوردین به خدا؟ بچه مثلا من خودم یه آدم زیبام، خوشتیپم، بسیار مثلا استایلا، چون ما اونجا استایلیست نداشتیم دیگه، بعد لباسای خودمون رو میپوشیدیم. بعد خب من وارد اتاق اون کلازت روم که شدم یه نگاهی انداختم اونور کلازت ها اوپن بود، باز بود، میتونستی ببینی هر کی کلازتش توش چیه و اینا. بعد یکی دوتا کلازت که دیدم طوری بودم که دیگه قبل اینکه آدماشو ببینم متوجه شدم که چه آدمی قراره دست و پنجه نرم کنم تو این شو. و دیگه همونجا ناامید شدم دیگه. از همون لحظه ای که کلازت روم که شدم دیگه فهمیدم چه خبره. لباسایی کی بیشتر از همه اذیتت کرد؟ کمد اول سمت راست توش دو سه تا پیس گلگلی پیدا کردم. نمیدونم مثلا همچین هنوز هست، همچین از کجا پیدا کردن اینا رو، یعنی از وینتج هم یکم وینتج تر بود. ولی دیگه بود دیگه اوکی دیگه. ولی خب میدونی خوبه دایورسیتی، مثل این که خوبه، مردم دوست دارن. بچه ها خیلی کامنت گذاشته بودن چرا تو با نیلو کادل کردین، با نیلو کاپل نشدیم. نیلو بچه ها بسیار خوش بود، بسیار ماهینه. اگر کامنت کیارش بیشور راجع به بوی دهن نیلو بوده، نه، احمد دهنش بود گوه میداد. نیلو خیلی هم خوش بود، به خدا قسم خوش بود. میدیش که متنفر از نیلو. بسیار بد لباس بود. نیلو واقعا با اینکه عاشقانه روحش رو دوست دارم، ولی خیلی بد لباس بود. مثلا مدیس فوق‌العاده بود لباس پوشیدنش. ترانه اصلا من نمیفهمم هیچ ربطی، مثلا لباساش بد نبود، حالا دیگه پیش اومده بود دیگه. پوریا که ماشاءالله ماه عالی، خودم فوق‌العاده، مدیس که اصلا بقیه هم واقعا مثلا قضا هم لباساشو من دوست داشتم چند موردو. ولی خب خیلی مثلا قضا میگم حالا دیگه به هر حال توی دوره های گذشته جدی میگم، حالا نمیدونم هر کی واقعا ولیوها و ارزشش تو زندگی فرق داره، ولی ستایل و اون تیست آدما توی مثلا خیلی توی چه میدونم فشن، توی موزیک، توی این خیلی به نظر من مهمه. یعنی من واقعا اولین چیزی که ترنانم میکنه اینه. من ترن آنت کردم با اسپیدم عشقم. ولیت آره، مثلا اینکه مثلا من جالب بود که مثلا حالا خیلی هم میگن اوه چرا رامبولت مثلا اسپیدو پوشیده بود، ولی that's what it is. دوست داشتم که چششون درات کسکشا. اصلا توی بیچای خوب بری، مثلا کسی که مثلا به خودش چه میدونم سلف کانفیدنس داره، اعتماد به نفس داره، خب اونطوری لباس میپوشه. مثلا شما میتونید بپوشید بهتر. ولی کلی دارم میگم استایل خیلی مهمه بچه‌ها، واقعا اولین چیزی که آدم میبینه استایل دیگه. حالا ظاهر خیلی دست خیلی ها نیستش، مثلا میدونی استایلت که خوب باشه میتونه خیلی تو ظاهرت هم کاور بکنه و برعکس بعضی وقتا ظاهرت که خوبه میتونه یه ذره به استایلت کمک بکنه، ولی یه سری استایل رو دیگه هیچجوری نمیشه جمعش کرد. مثلا گلگلی رو آیا اینو تو قلبش میبینه که منو ببخشه یا نه؟
به نظرت من این حقو دارم که ببخشم یا نبخشم؟ من گناهکار این داستان بودم و حق بیشتر با ایشون یا هر دو با هم یکی بود؟ مثلا گلگلی رو مثلا ستایلایی که گلگلی باشن، پولک و پر زیاد، اینجور چیزا رو نمیشه خیلی جمعش نمیشه کرد. ببین بچه‌ها واقعا میگم من و مدیس از این جهت ها خیلی اونجا عزیز، چون مثلا ما دوتامون واقعا توی با آدم‌هایی میگردیم از صبح شب که استایل های خیلی بالا دارن و اوکیه. مثلا یه دلیل داره که مثلا سحر گلشنی بالاخای مثلا لولای بدریانه، چون مثلا سحر گلشنی که یه خانم بیهنر بسیار بدهیکل بسیار بیادبه که میشه در مورد مثلا جغ زدن و اینا حرف بزنه. واقعا این تو برنامه مثلا من و مدیس با اینجور افراد مثلا صحبت نمی‌کنیم، با اینجور افراد ما توف رو اینجور افراد نمی‌کنیم، چون انقدر ماشاءالله مدیس و من بالاییم دوتامون که آدمایی فقط کامل دور ما هستن. ولی خب مثلا یه مش آدم بیس مثلا همین بدریان گلشنی توی شو هم میگم خیلی بد چون این موضوع بده، چون میدونی مدیس مناجو که اومدیم بیرون اینا با همدیگه دوست شدن، رفتن با هم هنگ اوت کردن، بعد در حالی که پشت سر همدیگه کلی حرف میزنن. لولا هر وقت میومد پیش ما، پیش من و مدیس، چون پیش خود من میومد کلی به کیارش که میگفت یه چیزایی خیلی افتضاح، جاقوکش دوزاری آریانا که میگفتش که دختره ولو هیچی نشده موف کرده به خاطر، حالا بخوایم اسپویل کنیم، موف کرده اومده ونکوور به خاطر کسی. بعد البته ماشاءالله آریانا فکر کنم با همه اون پسرای دیتی رفتش اونجا فکر کنم. آریانا تقریبا با همه پسرای ویلا یه بار کاپل شد. به هر حال میبینید یعنی اینو اسپویل نیست، ناراحت هم هستین به انمون، چون پیدا شما کسکش ها میتونیم بشین پشت سر ماها حرف بزنیم، ما نمیتونیم پشت سر شما کسکش های دوزاری بیس نظر بدیم. یعنی جنبه داشته باشه. شما شوخی میکنیم. ببین بچه ها من یه کامنت گذاشته، یه کامنت هست میگه که من ندیدم تا حالا مدیس با هیچ دختری حرف بزنه، شما دیدید؟ بچه ها خب من میرفتم مثلا چی میگفتم بهشون؟ خیلی اومده بودن اونجا مثلا ما بیایم اینجا دوست پیدا کنیم نمیدونم فلان آدمای جدید ببینیم. خب اوکی کول، من فکر میکردم که ممکنه همچین پلتفرمی باشه، همچین فرصتی باشه واقعا که با یه سری آدمای باحالش انتظارم همین بود. ولی وقتی رفتم اونجا و دیدم که اینطوری نیست، خب مثلا چی با آدمایی که مثلا من فکر نمی‌کردم مثلا همچین آدمایی وجود داشته باشن توی کانادا واقعا، چون برای خودم دیده بودم فکر می‌کردم که خب همه اونطوری ان، اصلا نمی‌دونم از کجا پیدا شدن اینا. ولی چه دوستی، مثلا من چه حرفی بزنم با کسی که هیچیش به من نمیخوره؟ مثلا چه حرفی بزنم؟ واقعا با هیچ کس در تازه من اونجا خیلی سعی کردم نایس باشم، محترم باشم با همه. بعد دیدم که واقعیت تو طول شو هم یعنی با همه نایس بودم. الان پشیمونم که چرا حالا یه سری حرفایی که تو دلم بود و نزدم واقعا. ولی اوکی الان میزم، الان میبینم که خیلی هم میخوان هر چرت و پرتی بگن، هر چرت و پرتی میگن، میرن با یه سری پلتفرم چرت و پرت که وای میرن لایو میگیرن بس اینترویو میکنن. اونا خیلی باحالن که خیلی هم قصه خیلی میشم، خیلی هم چون مناجر لایو میدیم ما ویو داریم، ما فالوور داریم، صدقه سری ما. من به قول تو من خودمون already brand it's okay like احتیاج نداریم کسی با من اینترویو کنه. که البته ببین بچه‌ها آقا من با کیا میشه اینترویو میکنم؟ جالبه. من خیلی بدم آمد یه چیزی هم که بگم، من از نیلوفر ناراحت شدم توی اون اینترویو کرده باشه. آره مدیس من بود که اومده مثلا جواب به هم بده، دوست پسر احمد تو رو اومده بود دوست پسرای ما رو از ما بقاپونه. سگ احمد رو نگاه میکنه، آخه سگ احمد رو نگاه میکنه. تو حالت عادی چه دختر چه پسر اونجا من یعنی تو حالت عادی من تو خیابون ببینم اینطوری فکرم باز میمونه که همچین آدمای وجود دارن هنوز. واو اثر مثلا عتیقه
like literally عتیقه تو موزه لطفا like بعد من بیام دوست پسر شما رو بدزدم sure چیپ و کیفیت و لول و بچه و میگم لول به خدا به پول نیست. درسته که منو مدیس خب واضحا فرق داره لول ها، ولی به اینا نیست، به اینی که استایل پسرخاله در سن 40 سالگی. خب آخرش توی برنامه تلویزیونی ما چه گناهی کردیم که بعد اومدی توی تیوی شو آدمای دو دست لباس میگرفتی؟ نه یا همون همه، اون بولیز همه است، همه نوشتش الله همه مثلا از تیمو اصلا سفارش میدادی و اگه نمیخوادم حالا مثلا برند تیمو هم توی با فیک میگرفتی. نه خیلی حس کنی، چون نکن یه سری از همین یه آدمی هست آدم بیسیه، اشتباه کرده اشتباهشو قبول میکنه، ولی منو میرسیم که آدمای بیس این ویلا بعد اومدن مثلا پشتر ماها بزنن که صحنه‌های خودشون رو بهتر کنن با تیم کارگردانی که الحمدلله کارگردان کیرش هم نیست، یعنی اونا کار خودشون میکنن و حرفه‌این و وجود کثافت همه داره در میاد. چون من به شما گفتم از اول مثلا کیارش خاله خانومه، کیارش خاله خانباجیه، کیارش پسری به مردی که پشت سر حرف میزنه و باید برینی بهش. بابا این سونی باش مربیسه هیرم شما این سکسی بازارش هستی کنم سکسی هیرم کلفته بچه حالا من کاری ندارم با حرفی که شاید با یه سریش موافقم نبودم، ولی قسمتی که داشت رجوع من میگفته باش موافق بودم ولی یه تیکه داشت میگفتش که یه تیکه شیدا برمیگرده بهش میگه که آره حالا مثلا تو مثلا به نظر مدیس خوشگل و جذابه و اینا، من از 2 تا پسر دیگه پرسیدم اینجا به نظرشون مثلا مدیس خوشگل و جذاب نیومده و اینا. جان کیارش برمیگرده میگه که خب تو ببین آخه کی داره راجبه کی نظر میده، مثلا خودشونو ببین چی پوشیدن چه شکلی هن و دقیقاً یعنی on point. ما از همینجا بچه‌ها میخوایم دست و اون دودول استروئیدیشو بفشاریم. یعنی من واقعا میگم بچه‌ها حداقل دید زیبایی رو. من و مدیس هم بچه‌ها تو اپیزود آینده خواهیم نمیخوام اسپویل کنیم، ما زورمون رو میزنیم با هم باشیم، ولی یه کثافت، یه افعی، یه حرومزاده، یه دد قربتی، یه پیچیگوری، یه گدازاده، یه کثافت. مدیس بگو نمیذاش یه دقیقه با هم حرف بزنیم، دنبالمون میکرد نمیدونی. آره اینا رو که میبینید، ولی به غیر از اونم خب به هر حال بین من و رامبود یه سری چیزا پیش اومده بود. یه سری بازی‌های ساختگی واسه ما ساخته بودن، یعنی بازی خوردیم دیگه واقعا. اونجا به هر حال یه گیم بود دیگه، میدونم شاید باید با بیشتر میبود دیگه، ولی شاید بعد میریدیم. من الان برمیگشتیم من الان اگه برمیگشتم قطعا اینجوری رفتار میکنم. خب من با همچین آدمایی تا حالا تو زندگیم نگشته بودم، اصلا میدونی تو همچین انوایرمنتی قرار نگرفته بودم، نمیدونستم واقعا انتظارشون میگم نصفشون استخ نیده بودن تا حالا استخ نیده بودن نصفشون دیگه پیش اومد. بچه ها یه چیزی هم میگم، الان میخوایم منو بریز اسم هر کدوم از بچه ها رو بگیم و ریویوشون کنیم. این ریویو ها بسیار بسیار با مهربانی انجام میشه و با دقت کامل. کسی هم ناراحت و مشکل داره میتونه بره بمیره، چون ما درستیم، ما حقیم. خوب بکن کسایی که از ما برشون بگه که سحر گلشنی که انقدر بدنشه میگم نمیتونه تکون میکنه لولا I love you period خانم تو گردن نداری مادر جنده، تو گردن نداری سگ بدر.
چقدر من از این ننه جنده بدم میاد. کست ننت سر گلشنی بمیری ایشالا. ننه تو من میدونم اونجا به ما هیت بده و مثلا استانداردهای ما رو بسنجه. اصلا چیه خودشی دختر بیس. میگم دوست پسرتون میارم اینجا میگه تو چه گویی بودی. مثلا who are you? like خوشو جدی گرفته. بعدا من فهمیدم که راجب چی پادکست میذاره. پادکستش راجب ماستربیشن و ایناست. خواهد به سرت بعد ننه بابا برن که دختر خیکیشون راجب جق زدن حرف زنن. خاک تو سر ننه سگ سر خیکی کیری. Your gutter. عکسشو میتونی بیاری؟ میزنم وایسا اون ویدیوی چیزو بیارم معرفی اون اولیو. و بچه ها میدیست که اون معرفی اول میریم من گفتم If you go low I go submarine. یعنی اگر تو میخوای بری پایین من زیر دریایی میشم و من بلایی سر این ننه سگایی که پشت سر من حرف زدن میارم. ببین رامبد رضایی یک اسم نورم و بیس نیست. اسم من و میدیس با افراد بیس و نورم فرق داره. تورنتو میخوام نیلوفر هستم حله نیلوفر خیلی دوست دارم ولی این تیکه انقدر صدات خواهد نیلوفر هستم حله دیگه بود نبود دیگه ببین احمد و حله که فهمیدم قیافه و اینا اونقدر مهم نیست. آره دیگه احمد خود با قد 411 ببین یعنی 105 ببین یعنی احمد بچه 140 سان قد یعنی به خدا میگم سایز پا 7 و نیم مثلا یعنی مثلا سایز پا مثلا 38 زنانه به حال 20 بود احمد. یعنی این از احمد که بخواستی منو حذف کنی کسکش آشغالی من داد تو این ویدیو دشمن خونی من وای. خب بریم سراغ احمد. برای پارتنر به خاطر تجربیاتی که داشتم دیگه الان تقریبا ظاهر من احمدم دلو میبرم احمدم دیگه دلنگ نیلو من نزدیقتم نیلو من اومدم پول ببرم بکرم وسط ما هم قرین بحث میندازم خودم هم میکشم کنار مردی که کسکش من خودم 100 تا مثل تو رو زیر دستم میرینم بهشون در روز. من نمیفهمم تو خیلی غلط کردی ماست میندازیم یه جو تیوی شو مگه اینجا کارخونه دامدارانه. حالا خوبه اونرای دامداران که تو همین بستانم بچه‌هاشون دوستامونن به خدا میگم تو بابا تو برو ماست تو مینداز چیکار داری به ما بچه‌ها واقعا گفت من ماست میندازم یعنی اینو باورم نمیشه گفت اینو. بعد جالبه این آدم ها راجع به ما حرف میزنن نظر میزن آدمای بعد خوب سرگلشنی هم از احمد خوش داد. یعنی فقط اون دختر زشته فیلم خرس کثیف سحر گریزلی که صافت خطا ویدیو جقه میذاره کسکش اون راجع به وجود ترانه رو دوست دارم ویدیو معرفی شو باز بهتره باش ترانه از خیلی از اینا بچه ها مدیسه که درسته مدیسه که حقه مدیسه که میفهمه این مدیسه که میدونه خب دیگه حسلم سرفت بس بقیه هم خب در مورد محمد رضا هم دوستان الابریت نکردیم. آخه اصلا محمد رضا مگه ویدیو معرفی داشت داشت محمد رضا با شلوار تنگم با همه دخترها لاس میزنم دیگه. بچه ها محمد رضا از یزد اومده بود یعنی دانشگاه یزد رفته. بچه ها من عاشق یزدیام ولی من اینو به محمد رضا گفتم حالا یزدی ها جمع نشین کس شعر بگین من عاشقتونم دارم میگم آدم باشین جمع داشته باشین اینو گوش کنین. من و مدیس رفتیم تو گفتیم تو یزد که یزدی میدن نه مدرک دانشگاهی به محمد رضا. اینو
بود گفت البته. دیگه مشکل من که با محمد رضا میدونستید از روز اولی که دیدمش، میگم از نظر من استایل خیلی مهمه، واقعا بد بود استایلش. دیگه همونجا واسه من تموم شد محمد رضا تو همون چند ثانیه اول. دیگه بعدش هم که میبینی جزو گروه کفتارا هستش، توی موقعی که اینا میخواستن منو حذف کنن، وقتی که ویلا منو سیف کرد بعد صورت محمد رضا رو ببینید بچه ها اینطوری. لولا یکی از کسایی که همیشه بیشترین اکسور داره امشب کسی رو نمی کنیم و مدیسا در بین خودمون نگه میداریم. تو حذفی بعدی یک نفر بیشتر حذف میکنیم. برو شبیه قوقه بعد از جرق شده بود. سرش رو انداخت پایین و اینطوری بود دیگه بگاه بودم. آره ولی واقعا آره آدم خیلی درو و از هم آدم درست حسابی نیستش محمد رضا. حالا میبینید همین تا الان هم دیدید از کامنت ها معلومه، ولی بیشتر ببینید. گروه کفتارا کیان؟ گروه کفتارا خب به هر حال یه مشخصه دیگه، یه کاپلی هستن که فکر کردن که بشینن یه گوشه هیچ کاری نکنن، از صبح تا شب به حالت نشه بشینن یه گوشه فکر کنن که مثلا چون هیچ کاری نمی‌کنن مدیس خدا بگم چی کارت کنی. بعد قراره که مثلا محبوب باشن و نمیدونم حالا شاید هم بشن لزوما اینکه چه میدونم. من فقط واقعا تو تعجبم، یعنی آدمی که نه قیافه داره نه استایل داره نه حرف زدن بلده نه هیچیه، یعنی هیچ ولیوی یعنی نداده بشه. من نمیفهمم چطوری میتونه مثلا همش فکر راجع به خودش بکنه. فکر کرده بودن که مثلا قراره بشینن یه گوشه و بشینن راجع به بقیه نظر بدن، بعد لید کنن جمعو، قرار کارشون درست پیش بره و بگو احمد بهت گفته بود ما اینجا همه چی برام مجانی میشه. آره بچه احمد خوشحال بود، خوشحال. حالا نمیدونم چه فالوور گرفته، من چون هیچ از این رو فالو نمی‌کنم. هیچی 300 تا هم نگرفته. ولی خوشحال بود، اینطوری بود که من اینطوری بودم که وای بچه‌ها مثلا اشتباه کردم اومدم تو این شو اینا، مثلا من پشیمونم و اینا. بعد فهمیدم که وای نه پشیمون نباش، میدونی چقدر برامون خوب میشه و اینا. گفتم مثلا چی قراره بشه؟ بعد برمیگشت میگفتش که آره قراره همه چی برامون مجانی بشه، غذای مجانی، نمیدونم مسافرت مجانی، چیه مجانی فلان. گفتم که اوکی لایک اینا مثلا مهمه الان تو لنگ غذا در حالی که مثلا من و مدیس آوردی مجانی مثلا یه ماها بعد مثلا من که آوردی خب همه جا دارم اینوایت میشم دقیقاً مهمان افتخاری. ولی و قبل از اینکه تو این شو باشم آرزوی زندگیم منم که بخش اینفلوئنسر بودم سالیان ساله میدونن کیم. شو که غذات مجانی بشه لعنتی. بعد حالا هیچی اومدی غذات حالا مجانی شد، خوشحالی؟ گفت میلیون ها آدم قراره اینو ببینن. آره من شو بودم هیچکی قرار نیست ببینی این شو رو. چرا فکر کردید میلیون آدم قراره ببینن؟ دیگه که خودشون الان متوجه شدن که یعنی بچه ویلاکس و تیم سازندش بسیار آدم حسابیه. من خودم جدا من همونجا تا وقتی همه میگفتن میلیون آدم قراره ببیننم حرف من همین بود. میگفتم ببینید من بعید بدونم، چون به هر حال شو خیلی درست حسابی تره از اون شوهای مشابهی که الان دارن مثلا میلیون ها ویو میگیرن. مال ما انقدر درست حسابیه که تعداد آدمای کمتری میتونن باش ریلیت کنن. خب نه اینکه بگم شوی ما چون بد دیده نمیشه، نه حرف منو بد نگیرید. دقیقاً چون شوی ما لولش خیلی بالاتره خب آدمای کمتری میتونن ریلیت کنن. به خصوص اینکه الان خیلی میبینید خیلی از کامنت ها راجع به اینه که آی چرا اینا انگلیسی حرف میزنن، وای ما مدل حرف زدن اینا رو نمیفهمیم، چی ان اینا، چوسی ان اینا، کلاس میذارن فلان. خیلی خب چون ریلیت نمیتونن بکنن نمیبینن، پیگیرشون نمیشن. یعنی میکس سنس. دقیقاً فکر منم وقتی میگفتم که بعید، چون میشستیم بچه‌ها مثلا دور هم جمع میشدیم همینطور اوه میلیون ها آدم قراره ببینن شو اینا. من اینطور میگم که
I don't think so. چون فکر نمی‌کنم هر کسی بتونه مثلا Level با of- شخص من ریلیت بکنه. شاید با احمد و نیلو قشنگ همه بتونن با احمد و relate کنن. نیلو ولی- مثلا آره ولی مثلا خب با من چطور با عشقم؟ با من و رامبود هر کسی نمیتونه ریلیت کنه. And I get that. به خاطر اینکه ما شبیه به آدم دیگه نیستیم. ما آدم عادی نیستیم قطعا واضحه. ولی اینکه انتظار داشتن میلیون ها آدم من نفر به زور هر کدومشون 1000 تا فالوور دارن. بعد حالا من و تویی هم که فالوور گرفتیم میگن فیکه که عقده‌هاشون خالی شه. من قدرا فالووری نگرفتم. من خودم فکر کنم 8 9 کی بودم. الان مثلا چقدر من 13 14 کی شدم. Like it's not a big deal. اون قدمه یعنی به ارزشو نداشت که مثلا برم توی شوی به خاطر مثلا انقدر فالوور. میدونی چی میگم؟ حالا نمیدونم. حالا فعلا ما میگه ویدیوی شد 4 میلیون ویو خورده. آره ولی جالبه بچه توی خود مثلا توی پیج ویلایکسو مثلا میبینی ویدیوهایی که مثلا ستارینگ احمد و نیلو اونا مثلا 100 کی ویو خورده تهش. ویدیوهای من و رامبو 2 میلیون 3 میلیون 4 میلیون ویدیوهایی که 4 میلیون ویو خورده. البته اینم بگم ببین من خدا وکیل بچه‌ها من دمتون گرم چون وقتی که تیزر اومد 7000 تا فالوور همون هفته گرفتم. من فالوور خیلی گرفتم میدیشم که البته میگم ما با هم اشتراک خب میگیره ولی فالوور باید کسی باشه که چون میگم فالوور من باید با من زندگی کنه. چون من همه چیزی که میزی مثلا تو دستشویی اصلا استوریمو میذارم چون من دوست دارم مردم ببینن که آقا جان یه آدم هست که واقعی خودشه، نظر جمع مثل من و مدیس نداره. اونایی که دچه ناکنین دنبال این که آدم خوبه بشن خارکسته های عالمن تو این ویلا. و محمد رضا دنبال که آدم خوبه باشه. کیارش دنبال که همه دوستش داشته باشن. کیارش بچه من قبلا گفتم من مطمئنم کیارش گیه، یعنی من مطمئنم این موضوع رو خیلی 100%. چون یه سری نازا و سیسا و کون لق و قر و اینا حرفایی که به غزل زد منو ناراحت کرد. از این ببرم توی شو چون میدونم قراره یه سری جاها من بیشتر میکنه چون بچه‌ای میبخشمت کاری هم علیه نمی کنم سگ خورد ایشالله خوشبخت باشی. یه سری شاید رفتارش خیلی چی میگن بیس بود. آره ولی موندم الان چطوری فقط تو اون اکیپه کیارش چی کار داره میکنه. برام عجیبن همشون چون بچه ما یه نفر نمیتونه بیاد تو تاریخ بگه که مدیس رامبود پشت سر حرف زده و وایس ورسا. چون ببین ماها بچه دوستی حرمت داره. تو با رامبود رضایی میدونی که رامبود پشت سر دوستش حرف نمیزنه و من مدیس تو جمعی نمیشینم که پشت سر دوست من کسی حرف بزنه. میرینم بیارو بلند میشم میرم چون اخلاق. چون ببین ما از خانواده های درجه یکیمیم. آدمای بدذات، بدچینت و بلغمی این دنیان که با معضلات مغزی حسادت. فکر کنم بچه موبایل مدیس عزیز من خاموش شد. آره ولی خودم هم بهتون میگم دیگه بقیه‌اش یا لاو میگن خیلی هیت میگن. دیگه کسی مثل من چون اخلاقم حالا یه سری خاصیت خودشو داره مخلوطه. خیلی هم بچه‌ها مهمه چون من دارم زندگیو میکنم. ولی اینکه کسی پشت من حرف بزنه بعد فکر کنه مثلا من قرار ساکت بشم، نه عزیزم. من کسی زر زیادی بزنه من ننشو میگم که یادش نره که تو حق نداری هر جوری که دوست داری در مورد هر کسی میخوای حرف بزنی. ما هم اگر بچه‌ها هر جوری که میخوایم حرف بزنیم بخاطر اینکه پشت سر ما اول ببین یکیش یه گوی خورد، 2 من ننشو میگم. دوستتون داریم، مرسی که هستین. خداحافظ.